بعد از انتظاری طولانی بالاخره استودیوی ناتی داگ با معرفی بازی جدیدش برگشت. بازی که ظاهراً با ساخته‌های قبلیش مخصوصاً دلستافاس تفاوت‌های چشمگیری داره. با پخش شدن تریلر رونمایی از بازی جدید ناتی داگ یعنی اینترگالاکتیک دی هرتیک پرافت، بحث‌های زیادی در سراسر جامعه گیمینگ شکل گرفت، از ظاهر کاراکتر اصلی بازی گرفته تا داستان احتمالیش. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با بررسی دقیق تریلر بازی جدید استودیوی ناتی داگ. این بازی یه پروژه کاملا مستقل و جدیده که توسط ناتی داگ در فضایی علمی تخیلی روایت میشه. اولش بیاین به طور خلاصه ببینیم چه اتفاقاتی در طول تریلر رخ میده. در ابتدای تریلر یه سیاره سرخ میبینیم که قمرش از هم پاشیده و بلافاصله تریلر ما رو به درون یه سفینه فضایی شیک میبره، جایی که یه انیمه از تلویزیون داره پخش میشه. اینجاست که کاراکتر اصلی رو از پشت میبینیم، کاراکتری که ظاهرا یه دختر ورزیده است و داره سرشو میتراشه. اون همچنین یه سری خالکوبی رو بدنش داره و در ادامه برمیگرده و از تو تلویزیون میبینه داره باهاش تماس گرفته میشه. میره و تو وسایل شلوغش دنبال کنترل میگرده تا تماسو جواب بده. دوربین میره بالا و دیوار شلوغی رو میبینیم، انگار اون داره روی کیس یا پرونده تحقیق میکنه و عکس‌های یک گنگ فضایی روش دیده میشه. کنترل رو پیدا میکنه و تماسو جواب میده. ایجنتش به صورت تصویری پشت خط و میگه سوژه نزدیک قمر سیاره سمپیرینه و در ادامه اضافه میکنه تو 600 سال گذشته کسی از اونجا خارج نشده و چیزای وحشتناکی دربارش میگن. مشخص میشه اسم شخصیت اصلی بازی جردنه و جایزه بگیر فضایی و کارش اینه که خلافکارای فضایی رو تعقیب کنه و گیرشون بندازه. اون حالا دنبال فردی به نام کالین گریوز که ظاهرا تو سیاره سمپیرینه. جردن راه میفته تا به شکارش برسه. در انتهای تریلر هم جردن رو میبینیم که به سیاره رسیده و با موجودی که اونجاست با شمشیر خاصش مبارزه میکنه. حالا بیاین دقیق‌تر تریلر رو بررسی کنیم. تریلر بازی اینترگالاکتیک با یه جمله به زبانی ناشناخته به اسم سمپیرین شروع میشه که ترجمهش اینه: برای رسیدن به هدف الهی باید رنج نسل‌ها رو تحمل کرد. این جمله رازآلود خیلی مبهمه و نمیشه فهمید که چطور روی بازی تاثیر میذاره، غیر از اشاره به مسائل مذهبی که با عنوان بازی هم بی ارتباط نیست. چیزی که این جمله رو جالب‌تر میکنه سالیه که آخرش نوشته شده، یعنی 1986. با توجه به فضای تریلر و موسیقی سینت ویو و تکنولوژی سایفای قدیمیش معلومه که یه اتفاقی افتاده که باعث شده استایل دهه 80 میلادی هزاران سال دوام بیاره. سمپیرین یه فرهنگ واقعی نیست ولی اسمش شبیه سومریانه، اولین تمدن شناخته شده رو زمین که هزاران سال پیش زندگی میکردن. شاید شباهت اسمها به این اشاره کنه که بازیکن‌ها یه تمدن گم شده رو کشف میکنن که به نوعی برای تاریخ مهم بوده. در قسمتی از تریلر دوربین روی یه میز پر از روزنامه و مجله و یه عالمه ژتون پوکر میچرخه. تو چند تا از مجله‌ها عکس‌های سفینه‌های فضایی شیک و با کلاس دیده میشه. کنار مجله‌های سفینه فضایی یه نوشته دیده میشه که میگه قیمت کریستال. متن مقاله خیلی ریزه و قابل خوندن نیست ولی میشه حدس زد که کریستال یه منبع مهم تو کهکشانه و ممکنه روی داستان بازی تأثیر بذاره و احتمالاً کریستال یه نوع سوخت برای سفینه‌های فضاییه که از قضا کمیابم هست. دیوار کشتی جردن پر شده از اطلاعات مربوط به یه گروه تبهکار به نام 5 Aces یا 5 آس. از چیزی که رو دیوار دیده میشه انگار جردن مدت هاست که دنبال این گروهه و شاید هم قضیه شخصی باشه چون کلی بریده روزنامه به دیوار زده. تیترها هم راجع به جرائم قبلیشونه و ظاهرا خیلی هم حرفه‌این و گیر انداختنشون هم کار هر کسی نیست. روی دیوار اسم مستعار اعضای گروه نوشته شده، 3 مرد و 2 زن. یه عکس دست جمعی هم دیده میشه که جردن هم توش هست و با اعضای همون گروه توی بار عکس گرفته، انگار قبلا عضو اون گروه بوده و حالا ازشون جدا شده. جردن مصممه که 5 آس رو بگیره، احتمالاً به خاطر انگیزه‌های شخصی. انگار این گروه یهو ناپدید شده. کالین گریوز اسم شکاریه که جردن به عنوان یه جایزه بگیر فضایی خیلی مشتاق گیرش بندازه، حتی اگه به معنای کشوندن خودش به مدار سیاره‌ای باشه که مثل مثلث برمودای زمین خطرناکه. گریوز یکی از اعضای 5 آسه و توسط کومیل نانجیانی بازی میشه. نانجیانی یه بازیگر آمریکایی پاکستانی الاصله که به واسطه مهارت‌های کمدیش شناخته میشه. همچنین یکی دیگه از اعضای 5 آس رو تونی دالتون بازی میکنه. اگه با دنیای بریکینگ بد و بدر کال سال آشنا باشین حتما اونو با شخصیت لالو سالامانکا به یاد میارین. تریلر بازی اینترگالاکتیک دی هرتیک پرافت تأثیراتش رو پنهان نمیکنه. تقریبا همه المان‌های بازی نشون میده که خیلی تحت تاثیر انیمه‌های معروف اون دوره، مخصوصا کاوبوی بیباپ بوده. سفینه فضایی قرمز و شیک جردن خیلی شبیه به سفینه شخصی اسپایک یعنی سوردفیش 2 با طراحی سرعت محور و رنگ قرمز براقشه. درون سفینه یه انیمه روی تلویزیون قدیمی در حال پخشه
میشه. انیمیشنش شبیه صحنه‌های مبارزه روون کاوبوی بیباپه. کاوبوی بیباپ در سال 1998 پخش شد و از اون موقع به بعد روی محصولات علمی تخیلی تاثیر زیادی گذاشت. انیمه‌های دیگه‌ای هم هست که میتونین ردشون رو ببینین. مثلا انیمه آکیرا، ژاکت قرمز جردن که یه مهره شطرنج اسب پشتش داره، خیلی شبیه ژاکت قرمز معروف شوتاری کانادا تو انیمه آکیرا است. عنوان بازی جدید ناتی داگ یعنی اینترگالاکتیک هم شبیه عنوان‌های فیلم‌های فضایی قدیمیه که همشون با اینتر شروع می‌شدن و همچنین شبیه اسم انیمه اینترستلار 45 هم هست. همچنین نوع طراحی داخلی مثل نورپردازی و دیوارهای سفید رنگ و مبل‌های دنج بسیار شبیه سفینه‌های فیلم‌های بلید رانر یا ایلینه. برندهای آشنایی از لباس‌های ورزشی تا ماشین و لوازم صوتی تصویری هم تو تریلر دیده میشه. کفش‌های جردن یعنی شخصیت اصلی بازی آدیداسه و تو سفینه‌اش از تلویزیون CD پلیر سونی استفاده میکنه. آهنگی که در انتهای تریلر از CD پلیر پخش میشه ایتس سن نام داره که یکی از ترک‌های آلبوم اکچولی از بند پت شاپ بویزه. اما بحث‌های زیادی درباره ظاهر کاراکتر اصلی بازی یعنی جردن شکل گرفته و خیلی‌ها طراحی ظاهر این کاراکتر رو برای برآورده کردن استانداردهای جریان ووک که چند وقتیه داره به تمامی عرصه‌های سرگرمی مخصوصا فیلم و سریال بازی نفوذ میکنه نسبت دادن. البته ممکنه بازی منتشر بشه و ببینیم هیچ نشانی از اون چیزی که ادعا میشه توش نیست، ولی نکته اینجاست که به قدری سیاست‌های تحمیلی در این زمینه زیاد شده که با کوچکترین نشانه‌هایی از این جریان مخاطبا به شدت واکنش نشون میدن. Thank you. So, I'm non-binary. What does that mean? It means I don't feel like a man or a woman. If you are neither a man nor a woman, then what are you? Non-binary. I just said, and I'm going to use they instead of she from now on. دقیقاً مشکل این حرکت تحمیلی و امری بودنشه، چیزی که نظریه پردازانی مثل اسلاوی ژیژک هم بهش اشاره کردن. ژیژک میگه از لحاظ شکلی این جریانات علیه سرکوب و تبعیضن، اما نحوه عملکردشون از حیث اجتماعی شیوهی به شدت مستبدانه، تفرقه افکنانه و سرکوبگرانه. با تموم این صحبت‌ها باید صبر کنیم و ببینیم ساخته جدید استودیوی ناتی داگ میتونه موفقیت‌های گذشته رو تکرار کنه یا نه. نظر شما چیه؟ تو قسمت کامنت ها برامون بنویسین. سیری دختر خونده گرالت از ریویا که خون باستانی در رگ‌هاش جریان داره قهرمان اصلی بازی ویچر 4 و حالا نوبت سیریه که نقشه ی ویچر هیولاکوش رو بر عهده بگیره با تمام مسئولیت‌های سنگینش. There are no gods here. There are only monsters. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با بررسی دقیق تریلر منتشر شده از بازی ویچر 4.